چراغ داشبورد یه آپشن خیلی پرکاربرده که تو ماشینای ایرانی حذف شده، ولی نصبش کار خیلی سختی نیست. نه تنها سخت نیست، خیلی هم ساده است. تو این کلیپ با من باش تا روش نصبش رو به صورت کامل بهت یاد بدم. این کلیپ تقریبا میتونم بگم واسه تمام ماشینای ایران خودرو از جمله 206، 207، رانا، تارا، واسه همه‌شون تقریبا میتونم بگم کار میکنه و همه از همین روش دارن استفاده میکنن. برای شروع بریم که بهتون بگم به چه وسایلی نیاز داریم برای اینکه بتونیم این آپشن رو به ماشینمون اضافه کنیم. خب وسیله چی میخوایم؟ یه چراغ صندوق 206، یه دونه سوکت چراغ صندوق 206، یه دونه شاسی لادری صندوق 405. دقت کنید، شاسی لادری صندوق 405. یه دونه هم سوکتش. یه چند مترم سیم و کابل و از اینجور داستانا میخواید. و برای اینکه کارمون امن و مطمئن باشه یه فیوز بین راهی یا انشاب فیوز میخوایم که وقتی سیم رو میگیریم بتونیم بین راهش فیوز قرار بدیم. این شاسی لادری صندوق 405 به 206، 207 مدل بالا، رانا، تارا، دنا، تقریبا همه ماشینای ایران خودرو همین میخوره. یعنی همین وسایل واسه همه ماشینا کار میکنه. فقط اگر 207 مدل پایین دارید که جایی نداره که این کلید رو نصب کنید، میتونید از این سویچ سنسورهای دزگیر استفاده کنید که با دریل جاش رو یه سوراخ میزنید و این کلید رو نصب میکنید. حالا اگر حوصله این کار رو ندارید، حوصله لحیم کاری و نمیدونم وصل کردن اینا به هم رو ندارید، میتونید از کار تکنیک این پکیج رو بگیرید که آماده هستش. همه کارش انجام شده، سیم بنزه لازم داره، اون جایی که باید لحیم بشه لحیم شده، وارنیش شده، سیم و سوکت ها همه چی فابریکی آماده هستش برای تحویل به شما. خب ببین نحوه سیم کشی به این شکل هستش که شما از مثبت که حالا از جعبه فیوز، پشت پخش یا هر جایی که هستش یه سیم میگیرید، میدید به یکی از سیمای سوکت شاسی و خروجی که میگیرید رو میارید به یکی از سیمهای سوکت چراغ. از طرف دیگه هم یه منفی برمیدارید، منفی رو مستقیم میدید به یکی از سیمهای سوکت پشت چراغ. این میشه نحوه سیم کشیمون. خیلی سیم کشی ساده ای داره. مثبت رو دادیم به یکی از پایه های سوکت شاسی، اون یکی سیم سوکت شاسی رو دادیم به سوکت چراغ، یه منفی هم مستقیم دادیم به سوکت چراغ. خب برای شروع در داشبورد رو باز میکنیم. ببینید اینجا یه دونه خار، یه دونه هم این ور داره. این دوتا خار فنریه که بکشید در داشبورد از توی این خارا در میاد. کار سختی نیست، خیلی هم ساده است. خب من اومدم در رو در بیارم، یه ذره اینجا گیر کرد، منو اذیت کرد. البته این در 207 که اینجوری اذیت میکنه. در 206 یکم جاش بیشتره، خیلی راحت تر در میاد. و این نهایتا هم بازم ببینید که این در اومد. ببینید اینجا جاییه که شما باید شاسی لادری رو نصب کنید. همونطوری که میبینید من نصب کردمش. این همون شاسی لادری صندوق 405 که اینجا خیلی فابریکی و تمیز جا میخوره بدون هیچ مشکلی، انگار که اصلا برای خودشه، کاملا فابریک. اون شکاف بالایی رو هم که میبینید ما کاریش نداریم. چرا؟ چون جایی هستش که پایه نگهدارنده در داشبورده. اینجا هم اون جایی هستش که شما باید چراغ رو نصب کنید که توی 206 یه قطعه پلاستیکیه که با انگشتتون خیلی راحت میشکنه و در میاد. خب شما میتونید با انشاب فیوز از جعبه فیوز یا با اون فیوز بین راهی ها از پشت زب برق بگیرید و برسونید به چراغ داشبوردتون. ببینید این پشت بازه، خیلی راحت میتونید سیم رو رد کنید و بفرستید اینجا.
اینجا هم واسه این بتونید سیم ها رو رد کنید، اگر این زیر رو دقت کنید بین جعبه داشبورد و این اپراتور کولر یه فاصله هست که بهتون راه دست میده که دستتون از اینجا رد کنید و سیم و سوکت رو بتونید به چراغ یا به این شاسی برسونید. که من برای این 206 که دارم رو چراغ داشبورد نصب میکنم از پشت پخش سیم گرفتم. اینم نتیجه کارمون هستش که اگر شاسی رو فشار بدیم برق قطع و با ول کردن شاسی یا باز کردن در داشبورد چراغ وصل میشه. فقط یه نکته مهم اینجا هست. تو ماشین هایی که به صورت فابریکی هم چراغ داشبورد دارن، این برق رو بعد از استارت گرفتن، یعنی سویچ باید حداقل باز باشه تا برق چراغ داشبورد وصل بشه. چرا؟ چون که جایی هستش که زیاد تو چشم نیست، ممکنه حالا بر اثر یه اتصالی خرابی کلید این چراغ خاموش نشه و وقتی شما ماشین رو خاموش کردید رفتی خونه چراغ روشن بمونه و باتری شما رو خالی کنه. به خاطر همین پیشنهاد میشه از بعد استارت برقش رو بگیرید. ایزی ایزی تمام تمام.